میدونم الان خیلی حالت خوب نیست. حرفا ممکنه ناراحتت کنه، اما من مجبورم. به جز تو کسی رو ندارم. من یکم پول لازم دارم. نمیتونم به شاهمیر بگم. اگه ازش بخوام بازم دعوام میکنه. به مادر جونم بگم ناراحت میشه. تو که میدونی واسه آزمایش باید حداقل 10,000 روپیه پرداخت کنم. میدونم که قرض قبلی تو هم پس ندادم، ولی بهت قول میدم که همه بدهیمو خیلی زود بهت برگردونم. اما فعلا کمکم کن لطفا. آزرا اگه پول داشتم حتما کمکت میکردم. ولی مونا فقط 10,000 روپیه میخوام. اینقدر رو که داری؟ ندارم. یه سری چیزا نیاز دارم. چجوری حلش کنم؟ چرا گریه میکنی؟ چی شده ها؟ ببخشید واقعا نمیتونم کمکت کنم. چی کار میتونم بکنم؟ پولی که پیشم هست همشو خودم نیاز دارم. باشه عزیزم، نگران نباش، مشکلتو حل کن. خیلی معذرت میخوام. خودم یه کاریش میکنم و آزمایشو میدم، تو نگران نباش. باشه؟ خونم خیلی به هم ریخته است. تو فقط مواظب خودت باش. من خودم همه جا رو تمیز میکنم. مرسی. زودتر خوب شو. این لباسا رو چیکار کنم؟ میخوای بپوشی؟ نه نمیپوشم.